اکتشافات باستانشناسی هر روز شگفتی‌های بیشتری از دوران باستان رو آشکار میکنن. برخی از این کشف‌ها اونقدر عجیب و پیچیدن که بعد از سالها تحقیق و مطالعه باستانشناسان و تاریخدانان همچنان به صورت یک معما باقی موندن. تو این ویدیو چند مورد از این یافته‌های اسرارآمیز رو می‌بینیم که هنوز هم سرشار از سوال و معمای حل نشده هستند. از اجساد پیدا شده در داخل کوزه‌های سفالی تا کودکی که به صورت طبیعی مومیایی شده و چند مورد شگفت‌انگیز دیگه. پس تا انتهای این ویدیو همراه من باشید و اگر از دیدنش لذت بردید لطفاً لایک ویدیو فراموش نشه. و اما شگفتی اول. در بهار سال 2019 میلادی پژوهشگرانی که با مؤسسه ملی تحقیقات باستانشناسی پیشگیرانه فرانسه همکاری می‌کردند، کشفی هولناک در جزیره مدیترانه‌ای کورسیکا انجام دادند. اونا به طور تصادفی به سایتی پر از قبرهای باستانی کشف شده برخوردن. یک قبرستان شلوغ با حدود 40 گور پیدا شد که قدمت اونها به بین 1400 تا 1700 سال برمیگرده. وقتی پژوهشگران در سال 2021 برای حفاری مجدد به این قبرستان برگشتن، کشفی شوکه کننده تر هم صورت گرفت. اونا بقایای انسانی پراکنده همراه با تکه‌های سفال رو پیدا کردن. این موضوع کمی عجیب بود چون ظروف سفالی بین قرن‌های سوم تا ششم برای انتقال مایعاتی مثل روغن زیتون و شراب استفاده می‌شد. اما با این حال این ظروف در سراسر قبرستان پراکنده شده و با قطعات استخوان انسانی قاطی شده بودند. پژوهشگران به زودی دلیل این موضوع رو فهمیدن وقتی که یک کوزه شکسته با یک اسکلت شکسته در داخل اون کشف شد. اونا متوجه شدند که مردم این منطقه در داخل کوزه‌های عظیمی به نام آمفوره دفن شدند. این مدل تنها یکی از روش‌های متعدد دفن مردگان در این جزیره بود. بعضی از این قبرها مثل مصر باستان در داخل صخره کنده شده بودند و برخی دیگه به سبک رومی با سقف‌های کاشیکاری شده و کف‌های تمیز بودند. یک نفر در داخل مجموعه‌ای از ظروف سفالی تو در تو دفن شده بود و برخی دیگه هم در داخل کوزه‌های بزرگ به آرامش سپرده شده بودند. نکته‌ای که بیشتر از همه گیج کننده است اینه که دفن در کوزه معمولاً فقط در مراسم تشییع جنازه و برای نوزادان انجام می شده. جوامع مختلفی در اروپا نوزادان رو در کوزه دفن می کردن، هرچند دلیل دقیق اون برای هیچ کس مشخص نیست. دفن افراد بالغ کامل در کوزه های شراب بزرگ بسیار نادره، اما در اینجا انجام شده. تا به امروز پژوهشگران همچنان در تلاشند تا بفهمند کدام گروه از مردم باستانی با این روش عجیب مردگان خودشون رو دفن می‌کردن و دلیل اون چی بوده. یکی از برجسته ترین کشفیات باستانشناسی سال 2021 عرابه‌ای بود که در شهر افسانه‌ای پومپئی پیدا شد. این عرابه زمانی توسط 4 اسب کشیده می‌شد و احتمالاً در مراسم مجلل استفاده می‌شد و بعد همراه با بقیه پومپئی زمانی که کوه وزوویوس در سال 79 میلادی فوران کرد نابود شد. عرابه تقریباً به صورت کامل ناپدید شده بود و بقایای اون با خاکستر آتشفشانی پوشیده شده بود. اما اون چی که در این کشف واقعاً شگفت‌انگیز بود وضعیت کاملاً حفظ شده عرابه بود. باستانشناسان از دیدن عرابه‌ای که عمدتاً دست نخورده باقی مونده بود شوکه شدند. مشخص شد که این عرابه ترکیبی از آهن، برنز و چوب درخت راش بوده و با رنگ‌های قرمز و سیاه رنگ‌آمیزی شده بوده. اونا همچنین آثاری از طناب‌هایی که برای مهار اسب‌ها استفاده می‌شده هم پیدا کردند. این عرابه در حال حاضر تنها نمونه از نوع خودش در ایتالیا از دوران روم باستانه که به طور کامل و سالم پیدا شده. اما با این حال عرابه
تنها کشفی نبود که در این محل صورت گرفت. اون در داخل یک ویلای حومه شهر و نزدیک به یک استبل پارک شده بود که در دوران باستان معادل یک گاراژ دوران مدرن محسوب می شده. در نزدیکی عرابه بقایای 3 اسب پیدا شد. یکی از اونها در خاکستر آتشفشانی حفظ شده بود و هنوز دهنه افسارش بهش وصل بود. عرابه بر روی چرخهای بزرگ آهنی نشسته بود و از یک سیستم مکانیکی پیشرفته برای کار کردن استفاده می کرده. این نوع وسیله نقلیه به احتمال زیاد برای حرکت و گردش در شهر استفاده نمی شده و صرفاً به مراسم رسمی نخبگان رومی اختصاص داشته. بعد از 400 سال دانشمندان بالاخره معمای یک کودک مومیایی شده که در یک تابوت چوبی در اعماق دخمه اجداد استارهنبرگ در اتریش کشف شده بود رو حل کردند. این دخمه متعلق به یکی از قدیمی ترین خانواده های اشرافی کشور بود و تاریخ تابوت به قرن 17 برمیگرده. پژوهشگران آلمانی بر این باورند که کودک مومیایی شده ریچارد ویلهلم بوده که در دوره بین سالهای 1625 و 1626 درگذشته. دخمه شامل چندین عضو دیگه از خانواده هم بود که هر کدوم در یک تابوت فلزی با تزئینات پیچیده دفن شده بودند. اما به طرز عجیبی تابوت این کودک از چوب ساخته شده و بدون هیچ گونه علامت و یا تزئینی یافت شده بود. پژوهشگران به دنبال فهمیدن دلیل دفن این کودک در یک جعبه چوبی ساده و چگونگی مومیایی شدن طبیعی اون بودند. برای حل این معما از سیتی اسکن و تاریخ گذاری رادیو کربن استفاده کردند. به گفته آندریاس نرلیک، نویسنده اصلی این پژوهش، کودک در زمان فوتش بین 12 تا 18 ماه سن داشته. اون دارای دنده‌های معیوبی بود که نشون دهنده احتمال ابتلا به بیماری متابولیک استخوان بود. اونا معتقدند که کودک احتمالاً دچار حالتی به نام راشیتیک روزری از انواع راشیتیسم بوده، وضعیتی که در اون برجستگی‌های استخوانی در محل اتصال دنده به غضروف به وجود میان. در کنار اون دچار اسکوربوت شدید هم بوده. علاوه بر اون التهاب در ریه‌های کودک هم دیده شد که نشون میده احتمالاً مبتلا به ذات‌الریه هم بوده. پس نتیجه گیری پژوهشگران این بود که این کودک احتمالاً هرگز آفتاب رو ندیده یا حداقل دچار کمبود شدید ویتامین دی بوده. در قرن 17 مردم طبقه بالای جامعه به خاطر علاقه به داشتن پوست روشن از آفتاب دوری می‌کردند. ممکنه که این کودک هم به دلیل نگهداری مداوم در خونه دچار این بیماری‌های جدی شده باشه و بعد هم موقعی که زودتر از موعد فوت کرد اون رو در جعبه چوبی در اعماق دخمه قرار دادن. انگار می‌خواستن خاطره بد اون رو دفن کنن. یک پروژه جدید اکتشافی اشیاء شگفت‌انگیزی رو در محل تایاسال در گواتمالا آشکار کرده. اعتقاد بر اینه که این نقطه آخرین شهر مایایی بوده که در برابر فتح اسپانیایی ها مقاومت کرده. اولین بار در حدود 900 سال پیش از میلاد مایاها در اینجا سکونت پیدا کرده بودند و آخرین نقطه‌ای بود که در زمان حمله فاتحان اسپانیایی سقوط کرد. باور کنید یا نه، این اتفاق خیلی هم دور از زمان حال نبوده. اسپانیایی ها این شهر رو در سال 1697 فتح کردند. بیشتر از یک قرن بعد از اون که اروپایی ها شروع به غارتگری در آمریکای مرکزی کردند. با وجود اینکه اسپانیایی ها کنترل کل تمدن مایا رو به دست گرفته بودند، اونها نتونستن آخرین سنگر رو هم به حال خودش رها کنن. بنابراین وارد این نقطه کوچک شدن و جمعیت اون رو به طور کل نابود کردن. به گفته سوارلین کوردووا که در این مطالعه اخیر شرکت داشته، جنگل تا حدی مسئول ایمنی تایاسال بوده. پوشش گیاهی متراکم گواتمالا
به عنوان یک مرز طبیعی عمل میکرده و بیشتر از 100 سال جلوی پیشروی اسپانیایی ها رو میگرفته. اما متاسفانه در نهایت اونا از میان جنگل انبوه عبور کردند و به شهر حمله کردند. حالا باستانشناسان موفق شدند که بقایای انسانی، سرامیک و گلوله‌های اسلحه‌های اسپانیایی رو کشف کنند. نمیشه با قطعیت گفت که این گلوله‌ها برای کشتار آخرین مایعی‌های باقی مونده در تایاسال استفاده شدند، اما به نظر میرسه که همینطور بوده. باستانشناسان بیشتر از 120 تصویر از قایق‌های مصر باستان رو که بر روی دیوارهای یک ساختمان مرموز در ابیدوس کشیده شده بودند پیدا کردند. این ساختمان دست کم 3800 سال قدمت داره و در نزدیکی محل دفن فرعون سنوسرت سوم ساخته شده. اگرچه امروز این ساختمان خالیه، اما جوزف وگنر از موزه پن در دانشگاه پنسیلوانیا معتقده که احتمال زیادی وجود داره که روزگاری در داخل این ساختمان یک قایق چوبی واقعی قرار داشته. باستانشناسان چند تخته چوب از اون قایق ادعا شده رو هم پیدا کردند. اما اونها چیزی بیشتر از یک سری چوب‌های پوسیده نبودن. باور بر اینه که 3800 سال پیش دیوارهای این ساختمان از بیشتر از 120 تصویر پوشیده شده بودند. قسمتی از گچ سفید دیوارهای داخلی هنوز هم بعد از گذشت قرنها باقی مونده و تعداد زیادی تصویر کشتی همچنان قابل رؤیت و به چشم میخوره. اما در اون زمان ممکن بوده که هزاران تصویر از این دست وجود داشته. این کشف بسیار عجیبه، چون پژوهشگران هیچ سرنخی از معنای این تصاویر و یا هویت نقاشان اونها ندارن. اونا فکر میکنن که این ساختمان ممکنه در نوعی مراسم باشکوه و بزرگ به کار رفته باشه، اما هیچ چیز دیگه‌ای شبیه به اون تا به امروز در مصر پیدا نشده. قایقی که روزگاری در این مکان نگهداری میشده ممکنه بخشی از آیین تدفین بوده باشه، یا شاید هم یک ساخته مقدس به حساب می اومده که لایق داشتن معبد ویژه‌ای بوده. به هر حال فعلا این مکان همچنان یک معما باقی مونده. ممنون از همراهیتون تا انتهای این ویدیو. لایک ویدیو و سابسکرایب کانال فراموش نشه. با آرزوی دانش روزافزون.